اینجا صدای شعره، جایی که واژه ها از دل سکوت می جوشند و هر بیت پنجره‌ای میشه رو به رویا. بیا با هم از این پنجره عبور کنیم. من چرا دل به تو دادم که دلم می شکنی؟ یا چه کردم که نگه باز به من می نکنی؟ دل و جانم به تو مشغول و نظر در چپ و راست، تا ندانند حریفان که تو منظور منی. دیگران چون بروند از نظر از دل بروند، تو چنان در دل من رفته که جان در بدنی. تو هماهی و من خسته بیچاره گدای، پادشاهی کنم ار سایه به من برفکنی. بنده وارت به سلام آیم و خدمت بکنم، ور جوابم ندهی میرسدت کبر و منی. مرد راضی است که در پای تو افتد چون گوی، تا بدان ساعد سیمینش به چوگان بزنی. مست بی خویشتن از خمر ظلوم است و جهول، مستی از عشق نکو باشد و بی خویشتنی. تو بدین نعت و صفت گر بخرامی در باغ، باغبان بیند و گوید که تو سرو چمنی. من بر از شاخ امیدت نتوانم خوردن، غالب الظن و یقینم که تو بیخم بکنی. خانه درویش به شیرینی و چربی بخورند، سعدیا چرب زبانی کن و شیرین سخنی. اینجا همیشه صدای شعره. اگر این سفر با دل تو هم صدا شد، فراموش نکن لایک کنی، سابسکرایب کنی و زنگوله رو بزنی تا در قصه بعدی دوباره کنار هم باشیم.